قهرمانی لقب نیست که نه با جایگاه نه با ثروت. هیچ گاهی کسی نتونست که قهرمانی را با جایگاه حکومتی یا با سرمایه به دست بیاره. قهرمان هیچ گاه حکومت ها انتخاب نمیکنن، قهرمان توده های ملت انتخاب میکنن. همین ملتی که برای ما و برای همسنگرایم نوشته میکنه قهرمان، اگر میشه به خاطر حفاظت از اینا پای عقب کشید. بیاین کنار ما استاد شوید، بیاین به خاطر حفاظت از تمامیت ارضی نوامیس ملی با فرمان الهی جایی که جان بیتی شهید صدایت میکنن اگر زنده وانی قهرمان. این مقام بسیار کم پیدا میشه. اگر عمر ما میگذره هیچ کس توان استاد کردن عمر نداره که گذر زمان توقف بده. چی خوب است در مسیری سپری بکنی که مردن حق است و حتمی، اما پس از مردن نام تو یاد شود، کارنامه هایت یاد شود، در نبودت یاد شود.